ما از هم جدا می شویم و قسمت می کنیم آشیانمان را. اما با قوهایمان چه خواهیم کرد؟ پریروز خیلی سفید بودند. ردیف درازی از یخ انگار در این گرفتگی سربی. یکی را تو برمی داری و یکی را من. قوها را تو بردار. من زنگ مسی صدای آنها را برمی دارم. تو آن قوی خاموش را ببر، من آن صدای آن را، آن طنین شکسته‌اش را که همچون عشقی مرده است در میان سیاهی زندگی. ما از هم جدا می شویم. ما قسمت می کنیم هم را بر دریا و می بریم از هم بر لبه موجها. آیا این خون است یا سرخی غروب آفتاب که می چکد از انگشتانمان در این غروب ساکت؟ رنج می بریم از درون. این گونه مه غم از میان می رود. می پیچد در تنگنای ساحل و درخت بید. صدایی شبیه بره دارد. مبر این رشته را، درد می گیرد. ما از هم جدا می شویم و قسمت می کنیم آشیانمان را. اما شبهایمان چه می شوند؟ و قوهایمان چه خواهیم کرد با آنها؟